سلام، منصوره هستم. به کانال من خوش اومدی. طرز تهیه دونات حلقوی سرخ کردنی. مقداری از شیر ولرم و کمی از شکر رو با هم مخلوط کن. مخمر رو اضافه کن و اجازه بده 10 دقیقه استراحت کنه. اگه از مخمر مطمئنی میتونی این مرحله رو حذف کنی. تو این فرصت آرد رو الک کن و کنار بذار. تخم مرغ‌ها، شکر، باقی مونده شیر، کره ذوب شده و مخمر عمل اومده رو در ظرف بزرگی با هم مخلوط کن. حالا نصف آرد و بعد نمک رو اضافه و هم بزن. از بقیه آرد کم کم اضافه کن و حدود 5 تا 10 دقیقه با دست ورز بده تا خمیر نرمی تشکیل بشه که به دست تمیز نمیچسبه. احتمال داره مقداری از آرد هم اضافی باشه. برای آزمایش خمیرهای مخمری همیشه میتونی خمیر رو با چاقو برش بزنی. اگه حباب هوا وسط خمیر تشکیل شده بود یعنی آماده است. اگه نشده بود کمی دیگه ورز بده. حالا خمیر رو بپوشون و برای 1 ساعت استراحت بده. قبل از شروع کار تعداد 15 تا 20 عدد مربع حدوداً 10 سانتی از کاغذ روغنی برش بزن و آماده بذار. من برای اینکه طول بردنم کوتاهه خمیر رو به 2 قسمت تقسیم میکنم. خمیر ور اومده رو بدون ورز دادن به ضخامت حدود 1 سانت باز کن. با کاتر مخصوص دونات یا یک کاتر گرد ساده 8 سانتی یا دهانه یه لیوان نزدیک به هم قالب بزن. وسط دایره ها رو میتونی با کمک کاتر کوچکتر یا ماسوره برش بزنی. این تکه ها رو میتونی دوباره به همراه باقی مونده خمیر جمع کنی و یا اینکه همینطوری نگه داری و بپزی. حالا روی کاغذ روغنی کمی آرد بپاش و دونات رو روش قرار بده. روی دونات های آماده شده رو بپوشون و بذار تا زمان شروع پخت استراحت کنن. باقی مونده خمیر رو جمع کن و بدون دستکاری کردن و ورز دادن دوباره باز کن و کاتر بزن. ممکنه خمیر حین دوباره باز کردن کمی جمع بشه. در این صورت خمیر رو همینطور بپوشون و 10 دقیقه بهش زمان بده. بعدش خیلی راحت وردنه میخوره. میتونی از بقیه خمیر دوناتای کوچولی گرد در بیاری. روغن رو روی حرارت کم بذار تا داغ بشه. در این حین گلیز رو آماده کن. پودر قند و شیر رو با هم مخلوط کن. من گلیز رو نصف کردم. به یه قسمت اسانس پرتقال میزنم و به یه قسمت اسانس وانیل و رنگ صورتی میزنم. اگه دماسنج داری دمای روغن رو روی 180 درجه تنظیم کن و اگه نداری یکی از گلوله های کوچیک رو برای آزمایش تو روغن بذار. دونات ها رو با احتیاط تو روغن بذار. الان دیگه باید اولین دونات هایی که آماده کرده بودی حداقل 30 دقیقه استراحت کرده باشن. اجازه بده 1-2 دقیقه سرخ بشن و بعد برشون گردون. دونات ها رو روی توری خنک کننده یا دستمال آشپزخونه بذار. 5 دقیقه بعد در حالی که هنوز گرم هستن تزیینشون کن. مقدار شکلات شیری رو به همراه کمی روغن مایع ذوب کن. دونات ها رو تو شکلات فرو ببر و بعد با خلال یا خرده آجیل تزیینشون کن. میتونی با قاشق گلیز رو روی دونات ها بریزی و یا اینکه دونات رو تو گلیز فرو ببری. با خرده شکلات انواع مختلف آجیل یا ترافل رنگی تزیین کن. تو مدل ساده تر هم میتونی کمی دارچین به مقدار شکر اضافه کنی و دونات شکری درست کنی. این دونات کاملا پوک و سبوکه و روغن زیادی هم جذب نکرده. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک و شیر یادت نره. سابسکرایب کانال هم خیلی کمک بزرگی برای منه. نوشه جان.